امروز قراره با این نخ رافیا و این قلابی که توی دستم میبینید این کیف خوشگل رو با هم ببافیم. یک کیفی که خیلی شیک و کاربردیه. شاید به نظر بافتش ساده بیاد، اما صبر کنید. اگر تا آخر ویدیو با من همراه باشید تکنیکای خاصی رو بهتون آموزش میدم که ظاهر کیفتون رو متمایز میکنه. این تکنیک خیلی ساده هست و فقط افرادی که حرفه‌ای هستن توی بافتشون از این روش استفاده میکنن. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید که این تکنیک رو یاد بگیرید و بتونید برای بقیه کیف ها استفاده کنید. لوازمی که برای بافت این کیف خوشگل ما نیاز داریم نخ رافیای تابیده هست. میزان نخی که من استفاده کردم 270 گرم بوده و قلابی هم که باش بافتم قلاب شماره 3.5 بوده. و برای درب کیفمون هم احتیاج داریم به یک مگنت چرمی. اینا لوازمی هست که ما برای بافت این کیف نیاز داریم و کیفمون رو باید با این لوازم ببافیم. برای بافتن این کیف ما باید ابتدا یک کفی بیضی ببافیم. آموزش کفی بیضی داخل کانال هست. لینک آموزش رو هم داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم که راحت تر به آموزش دسترسی داشته باشید. برای این کیف من 35 تا زنجیره زدم و تعداد رجهای کفی که بافتم 1 2 3 4 5 رج من بافتم. ببینید ما از این قسمت های کنار کار رو اضافه میکنیم. پایه های جفت رو میبافیم. بعد از پایه جفت 5 تا پایه تک، یه دونه جفت 5 تا پایه تک از دو سر بافت به این صورت میبافیم اگر میخواین کیفتون اندازه کیف من بشه. بعد دیگه ما کفی رو اضافه نمی کنیم، یعنی تا اون 5 تا پایه های تکی که ما بین پایه های جفت داریم میبافیم، دیگه توی رج بعد اضافه نمی کنیم. کار رو به صورت دور بافی ادامه میدیم، یعنی روی هر پایه یه دونه میبافیم. به این قسمت های کناره های بافتم رسیدیم. اینجاها رو هم دیگه افزایش نمیدیم. این کار باعث میشه که دیواره کیف ما شکل بگیره، چون ما نمیخوایم کفیمون رو لبه گیری کنیم. میایم از این روش استفاده میکنیم. حدود 4 الی 5 رج میبافیم و دیواره کیف کاملا شکل میگیره. چون پایه اضافه نمی کنیم این قسمت از بافت به سمت بالا برمیگرده. خب ما این قسمت ها رو میبافیم. کفی کار رو اتو میزنیم. بعد میریم مدل رو میبافیم. ببینید برای اتو زدن وقتی کفی کامل شد به این صورت کفی رو روی هم قرار بدین و اتو بزنید. الان نگاه کنید کفی من اتو زده نیست و کار من تاب میخوره. این یک موضوع طبیعی هستش تو رافیا. خیلی‌ها پیام میدین میگه ما کفی میبافیم ولی کفیمون تاب میخوره. علتش چیه؟ علتش خود نخ رافیا هستش، چون خشکه و حتما بعد از بافت باید اتو خورده بشه. خب این کارها رو انجام میدیم تا بریم سراغ بافت اصلی کیفمون. ببینید من کفی رو بافتم و میخوام بدنه کیف رو شروع کنم. یک توضیحی در مورد کفی کار بهتون بدم. اینی که الان مجموع رج‌های کفی برای من 9 رج شده. 5 رج رو من تا اون اندازه‌ای بافتم که پایه جفت میبافتم، 5 تا پایه تک، 4 رج هم بدون پایه اضافه کردن بافتم. گفتم بهتون شما از دو سر بافت وقتی پایه اضافه نکنین دیواره روی کفی شکل میگیره و کفی کار ما بزرگ میشه و میتونیم مدل بدنه کیف رو روش ببافیم. بافت بدنه کیف خیلی ساده است، خیلی راحته و از زنجیره بافته میشه. برای شروع کار ما 5 تا زنجیره میزنیم. حتما تعداد زنجیره ها باید فرد باشه. حالا رجبت بهتون میگم علتش چیه. 1 2 3 4 5. من 5 تا زنجیره میزنم. اینجایی که پایه بافتیم از یه خونه بعدش شروع میکنیم. 4 تا پایه میشماریم. 1 2 3 4. دقیق روی پایه 4م یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و 5. از اینجا که ما پایه کوتاه رو زدیم دیگه کاری به این نداریم. از یه خونه جلوتر شروع میکنیم. 4 تا پایه میشماریم. 1 2 3 4. دقیق روی پایه 4م یه دونه پایه کوتاه میبافیم. رج اول بافت به این صورت هست. ببینید بافت ما به این صورت میشه. 5 تا زنجیره میزنیم. از قسمت پایین 4 تا خونه میشماریم. دقیق روی پایه 4م یه دونه بافت پایه کوتاه میزنیم. خب ببینید رج اول به این صورت میشه. 5 تا زنجیره از قسمت پایین 4 تا پایه میشماریم. دقیق روی پایه 4م یه دونه پایه کوتاه میزنیم. اینجا ببینید من آخرین
گل رو که میخوام ببافم از قسمت پایین 5 تا خونه دارم، 1 2 3 4 5، یعنی دقیق میاد روی اولین پایه از این قسمت. خب این مشکلی نداره، اگه برای شما هم 5 تا پایه شده مشکلی نداره، در بیاین روی همین پایه کوتاهتون رو ببافید. خب ببینید من رج اول رو بافتم، بافت ما به این صورت میشه. خب آخرین زنجیره ها رو که میزنیم باید بیایم به شروع کار اتصال بدیم. از قسمت پایین نگاه کنید، 1 2 3 4، من باید بیام اینجا که شروع کارم هست اینجا اتصال بدم، یعنی میشه 5 تا پایه. خب ما توی این گل ها روی پایه 4م اتصال میدادیم، ولی اینجا چون 5 تا پایه داریم مستقیم میایم روی پایه 5م اتصال میدیم. 1 2 3 4 روی پایه 5م با پایه بست اتصال میدیم، یعنی از همین جایی که زنجیره اول رو شروع کرده بودیم به این صورت با پایه بست ما این قسمت رو اتصال میدیم. خب اینجا باید نخمون رو قیچی کنیم، بعد کار رو از زنجیره سوم 5 تا زنجیره‌ای شروع کنیم. خب نخ رو آزاد میکنیم، از سمت داخل برمیگردونیم به سمت کیف، داخل کیف، بعد نخ رو باز میکنیم، گره میزنیم. میتونید از داخل مثلا یه خونه دیگه هم رد کنید که سفت بشه، بعد سر نخ رو باز کنید، گره بزنید که این کاملا سفت بشه. خب حالا اضافه نخ رو قیچی کنید. خب برای بافتن رج دوم نگاه کنید، ما 5 تا زنجیره داشتیم. علت اینکه گفتم باید 5 تا زنجیره داشته باشیم و زنجیره ها فرد باشه به خاطر اینه که ما باید بیایم روی از زنجیره سوم کارمون رو شروع کنیم. ببینید 1 2 3 زنجیره سوم ما اینجا هست. قلاب رو وارد زنجیره میکنیم، نخ رو میاریم داخل بافت، نکنید به این صورت جلوی قلاب گیر میدیم و از داخل این پایه رد میکنیم. یه دونه پایه کوتاه ما اینجا میبافیم. نخ زیری رو هم بکشید که این کاملا سفت بشه. دوباره 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4. ببینید با این اتصالی که ما برای شروع رج داشتیم مجموع شده 5 تا، 1 2 3 4 5. میایم روی 5 تا زنجیره اینجا روی زنجیره سوم با پایه کوتاه کار رو اتصال میدیم. دوباره 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5. میایم روی 5 تا زنجیره از رج قبل روی زنجیره سوم. ببینید حتما پایه ها باید فرد باشه. اینجا هم من دارم پایه ها رو فرد میبافم چون قراره که رج بعد دوباره روی پایه سوم از این زنجیره هایی که دارم میزنم پایه کوتاه هم رو بزنم و کار رو اتصال بدم. پس این رج هم به این صورت بافته میشه. همونطور که گفتم یک کیف ساده و راحتی هست و شما به راحتی میتونید این رو ببافید. میام روی پایه سوم با پایه کوتاه اتصال میدیم. ببینید بافت ما به این صورت در میاد. خب ببینید من رج دوم رو هم بافتم. آخرین گل رو که بافتم، خب میام به شروع کارم که اینجا بوده با پایه بست اتصال میدم به این صورت. این میشه رج دوم بافت ما. دوباره اینجا ما نخ رو قیچی میکنیم مثل رج قبل. خب اینجا نخ رو قیچی میکنیم، بعد میایم اینجا 5 تا زنجیره داشتیم، 1 2 3 روی زنجیره سوم نخ رو میاریم داخل بافت، 5 تا زنجیره میزنیم، میایم اینجا روی این گل روی زنجیره سوم با پایه کوتاه کار رو وصل میکنیم. دوباره 5 تا زنجیره میزنیم، میایم روی این بافت از قسمت وسط کار رو وصل میکنیم. بافت بدنه کیف ما به همین صورت هست. دور تا دور رو میبافیم. فقط آخرین پایه رو که بافتین، آخرین گل رو بافتیم، میایم به اول کار شروع کار اینجا با پایه بس اتصالتون رو میدین، نخ رو قطع میکنین، بعد دوباره میاین از روی این پایه شروع به بافت میکنین. حالا این مدل رو تا اندازه‌ای که دوست دارین بلندایی کیفتون بشه به این صورت میبافین. صورت هست یه حالت توری داره بافت ما.
قبل از اینکه ادامه آموزش رو بهتون بگم، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین و از آموزشایی که داخل کانال براتون میذارم استفاده کنین. ببینید این قسمت‌های توری رو اگر بخوایم بشماریم، برای من از این قسمت که شروع رج هست به این صورت پله پله بخوام بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 رج شده. اگر بخوام به سانت بهتون بگم، ببینید از قسمت کفی متر رو میذارم روی بافت تا این قسمت بالا که بافتم تا الان 27 سانت به بافت من شده. خب حالا شاید یکی سفت‌تر ببافه، خب بافتش کوچیک‌تر میشه، شاید یکی شل‌تر ببافه، بافتش بزرگتر میشه. همه اینا توی اندازه‌گیری تاثیر داره. حالا ما باید کار رو تقسیم بندی کنیم و بند کیفمون رو ببافیم. ببینید ما باید قسمت وسط کار رو از این پایه هایی که داریم مشخص کنیم. خب برای من 24 تا از این خونه ها شده. توی هر رجی که بافتم 24 تا شده. حتما باید زوج باشه که ما دو طرف کار رو میخوایم بند رو ببافیم قرینه بتونیم در بیاریم. حالا ما این رج ها رو بافتیم. برای پیدا کردن وسط نکنید شما کار رو به این مثل من روی هم قرار بدین و به صورت چشمی متوجه میشین که پایه وسط که از این پایه‌هایی که میخوایم جدا کنیم کدوم میشه. الان برای بافت من پایه وسط من نکنید این پایه میشه. خب من روی این و پایه پشتیش یک نشانگر قرار میدم. ببینید این خونه ها رو که بخوام بشمارم 6 تا از قسمت جلوه، 6 تا از قسمت پشت. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. 6 تا هم از این طرف کار دارم. خب حالا ما میخوایم بند رو ببافیم. کار رو برمیگردونیم. خب از داخل این پایه نخ رو وارد بافت میکنیم، روی پایه وسط قلاب رو وارد بافت میکنیم، بعد نخ رو میاریم داخل بافت به این صورت. خب اینجا یک زنجیره میزنیم که نخ فیکس بشه. حالا شروع میکنیم مثل رج‌های قبل 5 تا زنجیره میزنیم. یه زنجیره که مال اینجا اتصال دادیم 1 2 3 4 5 میایم روی فضای بعدی روی پایه وسط یا همون پایه سوم با پایه کوتاه اتصال میدیم. دور تا دور رو تا این قسمت، تا این خونه که نشانگر قرار دادیم، یعنی تا اینجا به این صورت میبافیم. خب ببینید من تا این قسمت بافتم. اینجا که نشانگر قرار دادم داخل این خونه. اینجا نخم رو قطع میکنم، از داخل بافت آزادش میکنم. بعد حالا این نخها رو شما باید به سمت داخل کیفتون برگردونید، مثلا داخل این یه قسمت. بعد نخ رو باز کنید، گره بزنید تا 2 مرحله اضافه نخ رو قیچی کنید. خب دوباره ما کار رو برمیگردونیم. خب میایم از روی اولین فضای زنجیره‌ای روی پایه سوم دوباره قلاب رو وارد بافت میکنیم و نخ رو هم میاریم داخل بافت، دقیق مثل رج قبل. یک زنجیره میزنیم که نخ روی بافت فیکس بشه. به غیر از این یه زنجیره ما باید 4 تا زنجیره دیگه بزنیم. 1 2 3 4 که مجموع شده 5 تا. حالا میایم روی این فضا روی زنجیره سوم 1 2 3 با پایه کوتاه اتصال میدیم. ببینید ما تو اون خونه‌ای که رج رو جدا کردیم پایه ها رو 12 تا بود. خب این رج رو که بافتیم شد 11 تا. این رج رو که میبافیم میشه 10 تا، رج بعد میشه 9 تا، رج بعد میشه 8 تا. یعنی توی هر رج از تعداد پایه های ما کم میشه. ما این رج رو کامل میبافیم تا این قسمت، تا روی آخرین پایه که روی پایه وسطش با پایه کوتاه اتصال میدیم. دوباره نخ رو قطع میکنیم. حالا میایم اینجا از روی این پایه، از روی پایه وسط، از روی این خونه پایه وسط نخ رو وارد بافت میکنیم، 5 تا زنجیره میزنیم و میایم روی این فضا روی زنجیره سوم با پایه کوتاه اتصال میدیم. زمانی که ما بافت رو میبافیم، این قسمت رو وقتی تکمیل میشه ببینید بافت ما یه همچین حالتی به خودش میگیره. خب این یک طرف رو میبافیم تا بریم طرف دیگه که باید بهتون بگم به چه صورتی این طرف رو هم ببافیم که دقیق قرینه این طرف رو در بیاریم.
خب ببینید من یک طرف رو بافتم، بافت به این صورت میشه. به صورت رفت میبافیم، نخ رو قطع میکنیم و توی هر رش از تعداد پایه های ما کم میشه. شروع کار ما 12 تا پایه به این صورت داشتیم که وقتی کم شد دیگه در انتهای باف رسید به یه دونه. خب حالا اینجا من بهتون گفتم نخ رو قطع کنید، اگر هم قطع نکردین یعنی اضافه هاش رو مشکلی نداره، چون ما قراره روی این قسمت ها از بافتمون بافت پایه کوتاه ببافیم و این نخ های اضافه رو هم میاریم داخل بافتمون و میبافیم اینا رو، کارمون تمیز میشه. حالا میخوایم طرف دیگر رو ببافیم که قرینه این طرف در بیاد. ببینید از همین جایی که ما نشانگر زدیم از داخل این پایه قلاب رو روی زنجیره سوم وارد میکنیم، نخ رو میاریم داخل بافت، یک زنجیره اینجا میزنیم که نخمون فیکس بشه و 4 تا زنجیره دیگه میزنیم. 1 2 3 و این هم 4. میایم روی فضای بعدی که داریم روی پایه وسط یعنی پایه سوم با پایه کوتاه اتصال میدیم. دوباره 5 تا زنجیره دیگه میزنیم، میایم روی این فضا روی پایه سوم این قسمت رو اتصال میدیم. نکنید دقیق بافت این ور رو ما برای همین طرف میبافیم. این قسمت رو کامل که بافتین تا اینجا نخ رو دوباره قطع کنید و برای رج بعد بیاین از روی این خونه از اینجا دوباره کار رو وصل کنین روی پایه وسط و به همین صورت به همین ترتیب ببافین تا تعداد پایه ها دقیق مثل این طرف بشه. اینور هم ما کاهش رو داریم. ما نگاه کنید از این قسمت که جدا کردیم 12 تا پایه هست، این رج که میبافیم میشه 11 تا، رج بعد میشه 10 تا، 9 تا، 8 تا. به همین صورت کاهش پیدا میکنه کار ما مثل این قسمت تا در انتها یه دونه فضا به این صورت داشته باشیم. خب عزیزان ببینید من این قسمت رو بافتم، دقیق قرینه هم در آوردم. حالا ما باید یک رج دور تا دور این قسمت از بافت، هم قسمت جلو و هم قسمت پشت بافت پای کوتاه ببافیم. ببینید کار رو از این قسمت بالا از اینجا ما شروع میکنیم. قلاب رو به این صورت وارد حلقه اول میبریم، نخ رو میاریم داخل بافت و شروع به بافتن میکنیم. یک زنجیره اینجا میزنیم که بافت سفت بشه. خب اینجا ما 5 تا زنجیره داشتیم، حالا شروع میکنیم 5 تا پایه کوتاه از داخل این حلقه میبافیم. 1 2 3 4 و 5. الان این قسمت رو که بافتیم برای وصل کردن بند کیف هم کارمون راحت هستش. خب حالا نگاه کنید این قسمت از بافت که به این صورت هست ما از این قسمت ها دونه میگیریم و به صورت بافت پایه کوتاه میبافیم. این کار باعث میشه که کیفمون تمیزتر بشه. ببینید این قسمت ها که ما نخ رو قطع میکردیم بهتون گفتم ما میتونیم بیاریم داخل بافت و اینا رو ببافیم. با دست به این صورت روی بافت نگه دارین و همزمان با پایه‌ای که میبافین این نخ‌ها رو هم ببافین. 1 2 3. خب میایم روی این پایه اینجا هم یه دونه میبافیم، میایم داخل این فضا. ببینید این نخ‌ها رو به همین صورت نگه داریم و ببافیم. 1 2. حالا بیاین داخل این فضا اینجا یک 2 3. ببینید میتونید داخل این فضاها رو بافت 4 تایی بزنید یا 3 تایی ببافین، یکی هم روی این پایه رو ببافین، حالا هر جور که راحت هستین. من میام اینجا روی پایه رو میبافم. خب الان تا این اندازه من نخ‌ها رو داخل بافت آوردم و بافتم. خب اینا رو قیچی میکنم. ببینید الان این دوتا تیکه رو قیچی میکنم. بعد دوباره شروع میکنم این نخ رو که مربوط به این قسمت هست دوباره با دست نگه میدارم و این قسمت ها رو میبافم. زمانی که ما میبافیم میبینید کار ما خیلی تمیزتر و شکیلتر میشه.
ببینید من این قسمت ها رو بافت پای کوتاه زدم. الان رسیدم به اون خونه‌ای که روش نشانگر قرار داده بودم. روی این رو یه دونه میبافم. حالا از سمت پایین، یعنی از این قسمت دوباره شروع میکنم. این قسمت ها رو میبافم تا اینجا این 5 تا رو میبافم. بعد از اینکه تکمیل شد شروع میکنم از این طرف تا این قسمت رو میبافم. اینجا روی این یک پایه رو هم میبافم و از اینجا کار رو شروع میکنم تا اینجا میبافم که میشه شروع کارم، که از اینجا کار رو شروع کرده بودم در اینجا هم کارم رو به اتمام میرسونم. خب ببینید به سر رشک رسیدیم. باید آخرین پایه رو به اولین پایه اتصال بدین. قلاب رو میبرین زیر این دو رشته نخ اصلی رو از این زیر و در نهایت از داخل نخ روی قلاب عبور میدین. حالا نخ رو قیچی میکنید و کیفتون کامل میشه. ببینید این قسمت هایی هستش که ما بافت پای کوتاه زدیم و تکنیکی هم که ابتدای آموزش بهتون گفتم پنهان کردن نخ داخل بافت بود، همین قسمتی بود که بهتون آموزش دادم. ببینید از سمت داخل ما هیچ گونه نخ اضافه‌ای روی بافتمون نداریم. اینو برای بقیه کیف هاتون هم میتونید به این صورت استفاده کنید تا کار تمیزی داشته باشید. حالا ما باید برای این قسمت یک بند ببافیم. خب بافت بند به صورت پای کوتاه و رفت و برگشت هست. از ابتدای کار یک مقدار نخ اضافه بذاریم بمونه که از همین نخ برای دوختن بند به کیفتون کمک بگیریم. خب ما شروع میکنیم 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5. زنجیره پنجم رو رها میکنیم، نمیبافیم، شروع میکنیم از روی زنجیره چهارم بافت پای کوتاه میبافیم. 1 2 3 و این هم 4. یک زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت برمیگردونیم. حالا از این طرف بافت شروع به بافت پای کوتاه میکنیم، یعنی بافت ما به صورت رفت و برگشت هست. خب کاری به این زنجیره نداریم، زنجیره رو نمیبافیم، دوباره شروع میکنیم روی این 4 تا رو بافت پای کوتاه میبافیم. قلاب رو زیر دو رشته نخمون میبریم و بافت پای کوتاه رو میبافیم. 1 2 3 و این هم 4. دوباره یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و شروع میکنیم روی این 4 تا پای کوتاه رج قبل دوباره بافت پای کوتاه میبافیم. بافت بند به این صورت هست، به صورت رفت و برگشت ما این رو میبافیم. خب ببینید من قسمت بند رو بافتم و 45 سانت بافتم. این قسمت رو چون نخ رافیا هست این پیچ میخوره، اصلا نگران این موضوع نباشیم. ما بعد از اینکه بافت کامل شد اتو میزنیم و این مشکل رفع میشه. خب حالا ما باید دور تا دور کارمون رو، یعنی این قسمت و این قسمت رو بافت پای کوتاه ببافیم که کارمون تمیز در بیاد. خب برای این کار آخرین پایه رو که بافتیم دقیق یک پایه دیگه کنارش ما میبافیم. حالا از این قسمت ها دونه میگیریم و به صورت بافت پای کوتاه میبافیم. این کار باعث میشه که هم بندمون یک کمی پهن‌تر میشه و هم کارمون تمیزتر در میاد. ببینید خب ما این قسمت ها رو به صورت بافت پای کوتاه تا این قسمت پایین تا اینجا میبافیم. ببینید من این قسمت ها رو بافت پای کوتاه بافتم. به این قسمت که رسیدیم باید چون قسمت گوشه کار هست 2 تا پایه کنار هم بزنید. این 1 و این هم 2. حالا این قسمت ها رو بافت میزنیم. 1 2 3. ببینید این آخرین پایه هست، 4می. اینو که بافتین یکی دیگه هم کنارش ببافین.
که باعث میشه بافت زاویه دار و زیباتر بشه. حالا از این طرف دوباره شروع میکنین، پایه میگیرین و دقیق مثل این قسمت اینجا رو میبافین. خب ببینید من این طرف رو هم بافت پایه کوتاه بافتم. حالا اینجا نخم رو قیچی میکنم. نخ رو مثل شروع کار یک مقدار بلندتر قیچی کنید که از همین نخ برای دوختن بند به کیفتون کمک بگیرید. از داخل بافت این رو کامل خارج کنید. نخ رو داخل سوزن پلاستیکی بکشین. ببینید از این قسمت روی 5 تا پایه کوتاهی که از این قسمت زده بودیم باید کار رو ما وصل کنیم. اولین پایه ما اینجا میشه. یک رشته نخ رو میگیرین. اگر هر دو رشته نخ رو بگیرین خیلی برجسته میشه این قسمت و از داخل این ردش میکنه به این صورت. نکنید دو طرف بافت رو روی هم قرار میدین. یه رشته نخ از کیف و یه رشته نخ از بند میگیرین و به هم میدوزین. طرف دیگه بند رو هم به همین صورت باید وصل کنیم. خب ببینید این قسمت های بند رو هم ما به این صورت روی کیفمون میدوزیم. خب حالا میریم که مگنت چرمی رو روی این قسمت از بافتمون وصل کنیم. که من دارم استفاده میکنم از قسمت پشت بلند هست. الان کاری به این یک تیکه من ندارم. این رو جدا میکنم میذارم کنار. این قسمت رو اول جلوی کیفم میدوزم، بعد طرف دیگر رو. ببینید این رو به این صورت روی بافتتون قرار میدید از این قسمت بالا و با کمک نخ خیاطی همرنگ چرم و سوزن نازک این قسمت ها رو به کیفتون میدوزین. نکنید ما از این قسمت ها خب بافت توری داریم، شاید نتونیم این رو بدوزیم. خب حالا با کمک دست این قسمت ها رو بازتر میکنیم که این مگنت رو کامل پوشش بده که بتونیم به راحتی مگنتمون رو روی کیفمون وصل کنیم. حتما سوزن نازک استفاده کنید که کار براتون راحت تر باشه. خب این قسمت رو میدوزیم تا بریم طرف دیگر رو بهتون آموزش بدم. خب ببینید من این قسمت رو روی کیفم دوختم. حالا برای قسمت دیگه این رو روی کار قرار بدین. خب میتونه شما به دو روش این دوخت رو انجام بدین. یکیش اینه که از خود خط دوختی که روی این قسمت هست کمک بگیرید و به قسمت پشت کار روی این قسمت ها که بافت پای کوتاه زدیم به این صورت کار رو وصل کنید که خب این قسمت یک مقدار آزاد میمونه. ولی خب خوبیش اینه که ما زمانی که داخل کیف وسیله میذاریم و کیفمون حجم دار میشه دیگه این قسمت بالای کیف خیلی جمع نمیشه. خب اگر به این صورت بخواین انجام بدین، ولی اگر بخواین کلا این بسته باشه یعنی به این صورت روی کیفتون قرار بگیره باید این رو به این حالت روی کیف نگه دارین، این قسمت ها رو بدوزین. خب مابقی چرمتون رو قیچی کنین. این هم یک روش دیگه هست. حالا من ترجیحم اینه که از روش اول استفاده کنم که اگر داخل کیف هم وسیله گذاشته میشه دیگه فرم و حالت کیف به هم نریزه. خب ما به این صورت این رو قسمت پشت کار روی قسمت پای کوتاه قرار میدیم به این صورت و با کمک نخ و سوزن این قسمت ها رو هم میدوزیم. بعد از اینکه این قسمت رو دوختیم باید به کار بخار بدین یا اتو بزنید. خب من ترجیحم اتو زدن هست که یک کلیپ در مورد نحوه اتو زدن کیف های رافیا ضبط کردم، داخل کانال هست و میتونید از اونجا نگاه کنید. کار رو اتو بزنید تا تمیز و شکیل تر بشه. ببینید یک کیف خیلی ساده اما شیک و پر از نکته. امیدوارم که تا اینجای آموزش لذت برده باشین. ممنون میشم که از این پست حمایت کنید، لایک کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید. آموزش بعدیمون رو از دست ندید. یک کیف خیلی خوشگل با یک طرح متفاوت با نخ رافیا هست.